امروز کلی خبر راجع به نقل و انتقالات هست که میخوام با شما صحبت کنم. تا آخر با من همراه باشید. پاریس سن ژرمن پیشنهاد راجع به لی کانگ این که از سمت ناتینگهام فارست اومده رو رد کرد. لی کانگ این تمایل داره که پیشنهادات رسیده رو بررسی کنه. با این حال پی اس جی بازیکناش رو غیر قابل فروش میدونه و توی گزارش اومده که ناتینگهام فارست 30 میلیون یورو به اضافه 30 میلیون یورو پاداش برای جذب لی کانگ پیشنهاد کرده که توسط پاریس سن ژرمن رد شده. مبلغ قابل توجه برای بازیکنی که 2 سال پیش فقط با 22 میلیون یورو به خدمت گرفته شده. ناتینگهام فارست اومده در صورتی که نظر پاریس سن ژرمن عوض شه پیشنهادش رو عوض کنه و بهبود ببخشه. علاوه بر این فولام و ناپولی و میلان و غیره خرید این بازیکن رو بررسی میکنن. دقت کردین که قیمت بازیکن‌های آسیایی چقدر ارزونه؟ چون که فوتبال آسیا عقب. البته نکته دیگه اینه که در این 2-3 سال پاریس سن ژرمن تونسته اسکوادش رو حفظ کنه و تقریبا بدون تغییر باشه. اونا دوناروما رو از دست دادن ولی یه جایگزین خوب به نام لوکاس شوالیه به جاش گرفتن. ساوونا دفاع راست یوونتوس رسما به ناتینگهام فارست پیوست. این انتقال ارزشش 15 میلیون یورو هست و بعد از داگلاس لوئیز دومین یوونتوسی از که راهی ناتینگهام فارست میشه. امیدوارم حسرتش نمونه واسه یوونتوس و مثل جریان هویسن نشه. چجوری دلشون اومد؟ اون تازه 22 سالشه. از یه طرف یووه داره دفاع راستش رو میده و دنبال نصیر مزراوی از منچستر یونایتد. انتقادشون اینه که مربی تو دور دنبال یه بازیکن چند پستی هست که توانایی دفاعی و هجومی قوی داشته باشه. یعنی اونو یه فول بک نمیبینن بلکه یه وین بک میبینن. چرا که ژائو ماریو خرید جدید یووه خودش هنوز با فوتبال ایتالیا وقف نداده. در ادامه تصاویر نصیر مزراوی و ژائو ماریو رو مشاهده میکنیم. نیکو گونزالس یک وینگر تهاجمی و مورد توجه اتلتیکو مادرید هست که مذاکره بین دو باشگاه یووه و اتلتیکو در جریان هست. اونها میخوان نیکو گونزالس رو بدن و مولینا رو از اتلتیکو بگیرن. یعنی یه آرژانتینی رو بدن و یه آرژانتینی دیگه رو بگیرن. از طرفی اتلتیکو دنبال پیدا کردن یه تیم برای خاویر گالان هستش و در صورت جدای گالان جا برای نیکو گونزالس باز میشه. با این حال یووه بدون حضور مولینا نیز آماده مذاکره هست. از طرفی گفتم اتلتیکو دنبال پیدا کردن تیم برای خاویر گالان هستش و در صورت جدای گالان جا برای نیکو گونزالس باز میشه. چون نیکو گونزالس جایی در برنامه تو دور نداره، مارتینز از خیرونا گزینه یوونتوس به عنوان پلن بی و سی هست. یووه به دنبال انتقال قرضی نصیر مزراوی نیز هست. نیکولاس جکسون به عنوان انتقال قرضی از چلسی به بایر مونیخ پیوست با قیمت 15 میلیون یورو. یا خدا، یه بند خرید 65 میلیون یورویی نیز گذاشتن واسه خرید دائمی. اصلاً نمیارزه. آفرین به تادبولی. به نظر شما انتقال قمار روی نیکولاس جکسون جواب میده؟ چون به عنوان 4مین قرارداد گران قیمت قرضی هستش، چیزی حدود 80 میلیون یورو. اولین قرارداد گران قیمت قرضی مال موروتا هست با چیزی حدود 20 میلیون یورو از اتلتیکو به یووه برای 2 فصل. دومیش هم مال همین موروتا هستش، چیزی حدود 18 میلیون یورو از چلسی به اتلتیکو مادرید. سومیش گیووانی لو سلسو هست از بتیس به تاتنهام برای 1 فصل حدود 19 میلیون یورو. چلسی از ویارئال نیکولاس جکسون رو 37 میلیون یورو خرید. فصل پیش هم زیاد موفق نبود.
اگه واقعا اون اینقدر میارزه پس کول پالمر چقدر میارزه؟ یقین تاد بودی یه 200 میلیون یورو برای فروشش میخواد. گاس پیرنی سرمربی روم تیکه انداخته به جیدون سانچو، چون که روم با منچستر یونایتد توافق کرده بودن که بیاد روم، ولی خود سانچو نخواست. از طرف گاس پیرنی گفته که ما بازیکنی رو که نمیخواد به روم بیاد به زور نمیتونیم مجبورش کنیم که بیاد و اون خودش بعداً حسرت این انتقاد رو میخورد. حالا باید ببینیم اصلا سانچو رو آماریون بهش بازی میده یا اینکه ریسک کرد. آقای خاص هم با جدایی از فنرباغچه 9 میلیون یورو غرامت گرفته که در مجموع از تمام تیم هایی که غرامت گرفته 100 میلیون یورو غرامت گرفته، یعنی چیزی حدود 12,000 میلیارد تومان پول رایج وحش مملکت غرامت گرفته. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره تا ویدیوهای بیشتری رو ببینید.